بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و خدا قوت دارم خدمت شما دوستان و همراهان دوره جامع مقاله نویسی. امیدوارم که حالتون خوب و ایام به کامتون باشه. من محمد رضا شیخی هستم، دانشجوی دوره دکترای تخصصی رشته اقتصاد سلامت و مدرس دوره های تربیت پژوهشگر. انشالله با جلسه دوم از دوره جامع مقاله نویسی در خدمت شما دوستان عزیز خواهیم بود و ببینیم که دستور جلسه امروز چه مواردی هستند. ما امروز یک مقدمه خواهیم گفت و جلسه اول رو مرور میکنیم. در خصوص یک مفهوم خیلی مهم به نام بیس آرتیکل یا مقاله بیس صحبت میکنیم و اصطلاحاتی که شما در زمان نگارش تا زمان چاپ مقالتون با اون اصطلاحات باید که آشنایی داشته باشیم و با اون اصطلاحات کار خواهیم کرد رو با هم دیگه مرور میکنیم و در نهایت یک جمع‌بندی. در خصوص مقدمه جلسه دوم، جلسه امروز ما، اگر خاطرتون باشه ما در جلسه اول در خصوص مقاله خوانی فعال اومدیم صحبت کردیم و اهمیت مقاله خوانی رو گفتیم که شما در جاهای مختلفی نیاز به این دارین که مقاله خوان خوبی باشین و به مرور بشین یک مقاله خوان حرفه‌ای و حالا یک سری روش‌های رو با هم دیگه مرور کردیم. در ادامه اومدیم و در خصوص نگارش علمی صحبت کردیم که اهمیت نگارش علمی به چه شکلیه و ما بعد در تنظیم مقالات خودمون حتما نگارش ما اون تمپلیتی که استفاده میکنیم، زبان ما، گفتار ما یک زبان علمی باشه و حالا یک سری نکات ریزی که با هم دیگه بررسی کردیم. در مقاله خوانی گفتیم شما بعد مقاله خوان فعالی باشین، بعد خودتون رو جای نویسنده قرار بدین و ببینین که چه نتیجه گیری انجام شده از اون مقاله. اگر شما بودین چه نتیجه گیری انجام میدین، قسمت های مختلف چطور بیان شده، ارتباط بین پاراگراف ها به چه شکلی هستش، آیا روش کار کاملیه یا نه، نیاز به جزئیات بیشتری داره یا یک سری از جزئیات زیاد گفته شده و نیاز به کم شدن داره. در قسمت ریزالت هم به همین شکل در چه قالبی نتایج ارائه شده و حالا بحثی که در قسمت بحث مقالات وجود داره، اینکه به چه شکلی اون بحث مقالات ارائه شده و چه اجزایی درش قرار داده شده. شما به این شکل میتونید که یک مقاله خوان فعالی باشید و مدام از خودتون سوال بکنید. در قسمت نگارش علمی هم یک نکته مهمی که شما باید رعایت کنید، حالا نکات زیادی بود، من دو تاشو که خیلی مهمتر بودن رو براتون به شکل مجزایی میگم در این جلسه هم. اولین نکته این استش که شما قبل اینکه بخواید یک متنی رو بنویسید حتما از خودتون سوال بکنید که دنبال چی هستین و میخواین به چه هدفی برسین، میخواین که چی رو بگین و بعد از اینکه نگارش اون حالا اون اثر علمیتون تموم شد، میتونه که به هر شکلی باشه، نه صرفا مقالات علمی، میتونه که یک گزارش کلاسی باشه. بعد اینکه این رو در آغاز از خودتون پرسیدین که دنبال چی هستین، بعد از اینکه این رو به اتمام رسوندین ببینید که آیا به اون هدفی که خواستین آیا نایل شدین یا نه، آیا تونستین به اون هدفی که در ذهنتون هستش برسین یا نه و اینها رو مساوی هم دیگه قرار بدین. اگر اینها تونست که برابر بشه با هم دیگه، یعنی شما تونستین که به اون هدفی که در ذهن خودتون داشتین برسین. و یک نکته دیگه هم این بود که ازتون درخواست کردم که رعایت کنید حتما در خصوص ایده های خودتون و اون چیزی که میخواید در رابطه باش بنویسید صحبت کنید، حتما صحبت کنید با، حالا گفتیم میتونه به شکل سلسله مراتبی باشه، شما در وهله اول در ذهن خودتون آن چیزی رو که دارین میتونین که به یک نفر بگیم، بازگو کنید، هر شاید که بازگو کنید میتونه که در ذهن شما نقشش برجسته تر باشه و در کنار اون میتونین که از یک فرد متخصص هم استفاده بکنید. یعنی در وهله اول مهم نیست که فردی که شما باهاش صحبت میکنید متخصص باشه یا نه، در وهله دوم میتونه که یک فرد متخصص باشه و گفتیم که ایده های خودتون رو روی کاغذ هم حتما بیارین. دقت بفرمایین که منظور من از روی کاغذ این نیست که تایپ بکنید در یک برنامه اون رو تایپ بکنید، نه، این رو به شکل نوشتاری و با قلم و کاغذ به نگارش در بیارین. این هم ذهن شما رو بازتر خواهد کرد برای اینکه شما بتونید بهتر به اون هدفی که در ذهن خودتون دارین برسین. الان در خصوص یک مفهومی بیایم صحبت کنیم به نام بیس آرتیکل. شما ممکنه که شنیده باشین، حالا مسلما شما دوستان عزیز و همراهان این دوره در سطوح مختلف تحقیقات و مقاله نویسی قرار دارین و
مطمئنا این دوره برای همه شما دوستان عزیز قابل استفاده خواهد بود. دوستانی که مقاله نوشتن قبلا برای اینکه مقالات بهتر و با کیفیت تری بنویسن، ارتقای کیفیت مقالات خودشون رو میتونن از این دوره برداشت کنن، و دوستانی هم که هیچ تجربه مقاله نویسی و پژوهشی ندارن، گام به گام ما باشون پیش میریم برای اینکه بتونن یک اثر علمی رو از زمان تحلیل اطلاعات تا زمان نگارش مقاله بتونن که گام به گام پیش ببرن و بتونن انشاءالله کار خودشون رو در جای خوبی ارائه بدن. بیس آرتیکل یا مقاله بیس باید که 3 تا ویژگی داشته باشه. من اول ویژگیاش رو میگم، بعد در خصوص مفهومش میخوام براتون صحبت کنم. مقاله‌ای که شما به عنوان مقاله بیس کار خودتون استفاده میکنید باید جدید باشه، مقاله‌ای باشه که جدیده. یعنی شما میخواین مثلا در 2022 یک تحقیقی رو انجام بدین، دیگه نهایتا مقاله‌ای که شما انتخاب میکنید متعلق به 2020 باشه، به خاطر حالا روندی که علم داره و تغییرات سریعی که در جریان‌های علمی اتفاق میفته و سیاست‌گذاری‌های مختلفی که در جامعه انجام میشه، مسلماً بعد 2 سال خیلی چیزا تغییر پیدا کرده. شما اگه قبل از 2 سال یا بهتر بگم بیشتر از 2 سال بازتون رو در نظر بگیرین، اون مقاله‌ای که انتخاب کردین ممکنه که نتایجش الان زیاد به درد جامعه نخوره، و خب سعی کنید که مقاله جدیدی رو انتخاب کنید از جای معتبر. عموما مقالات بیس مقالات انگلیسی هستن که در مجلات معتبر رشته شما میان چاپ میشن. مثلا شما میخواین در حوزه عدالت در سلامت بیاین کار کنید، مثلا مجله بین‌المللی عدالت در سلامت میاد مقالات خیلی معتبری رو چاپ میکنه و به عنوان مرجع اصلی این حوزه عمل میکنه، International Journal of Health Equity. یا در حوزه های مثلا علم سنجی هم به همین شکل بعضی مجلات خیلی شاخص هستن، در حوزه های هماتولوژی، در حوزه های بالینی، پرستاری، مدیریت، اقتصاد، سیاست گذاری، کتابداری، بهداشت، بهداشت عمومی، اپیدمیولوژی، بهداشت محیط، همه اینها و همچنین بهداشت حرفه‌ای، هر کدوم از اینا میتونه که یک سری مجلاتی مسلما شما میشناسین که در حوزه‌تون خیلی داره فعال عمل میکنه، شما میتونید از بین اینها و با حالا با استراتژی سرچی که استفاده میکنید یک مقاله رو پیدا بکنید. بنابراین اعتبار اون مقاله خیلی مهمه و عموما هم مقالات به شکل مقالات انگلیسی هستش. حالا قسمتی که شما خیلی باهاش سر و کار دارین در قسمت مقاله بیس قسمت متد کار هستش. ما چرا مقاله بیس رو انتخاب میکنیم؟ الان بریم در خصوص مفهومش صحبت بکنیم. ما وقتی که میخوایم یک پروپوزال یا به نگارش در بیاریم که در اون حالا اون دوره جامعه پروپوزال نویسی هم بهتون گفتم که شما یک مقاله ای رو به عنوان مقاله بیس خودتون در نظر بگیرین و سایر قسمت های پروپوزال خودتون رو بر اساس اون بیاین و مرتب بکنید. وقتی که شما میخواید یک تحقیقی رو شروع بکنید، خب قبل شما مسلما در اون هیته یک سری تحقیقاتی انجام گرفته. شما از بین اون تحقیقات یک مقاله ای رو که بیشتر به کار شما نزدیک، ارتباط بیشتری داره با کار شما، یا ممکنه واقعا اون ناولیتی کار شما به قدر بالا باشه که اصلا هیچ مطالعه قبلا انجام نشده، اون موقع شما میتونید که از دو تا مقاله بیاین به عنوان مقالات بیس خودتون بیاین و استفاده بکنید. ولی خب حالت معمولش یک مقاله رو شما استفاده میکنید، چون عموما مطالعات مختلفی در حیطه‌های مختلفی میاد انجام میگیره و شما میتونید که با استراتژی سرچ مناسب به یک مطالعه مرتبط با کار خودتون برسین. شما بیاید این مطالعه رو به عنوان حالا مطالعه بیس خودتون در زمان پروپوزال نویسی قرار بدین. برای اینکه شما میایین از اینتروداکشنش در بیان مسئله استفاده میکنید و حالا میایید و از قسمت روش کار جر قسمت روش کار پروپوزال خودتون استفاده میکنید، محدودیت ها، نقاط ضعف، نقاط قوت رو میایید استفاده میکنید، به این شکل پروپوزال خودتون رو بر مبنای اون و توجه به سایر مقالات تکمیل میکنید. دقت بفرمایید که منظور من نیست که دیگه همون مقاله میاد کل پروپوزال شما رو شکل میگیره، نه، محوریت کار شما اون به عنوان یک راهنمایی خواهد بود که شما اگر هر جای مقاله اشکالی داشتین، ایرادی داشتین، هر جای حالا اون تحقیقتون، پروپوزالتون، میتونید که به اون مقاله بیس مراجعه کنید و به عنوان راهنمای کار شما عمل میکنه و میتونید که کار خودتون را باش انجام بدین. حالا ممکنه که شما 90% سوالاتتون بیاد با مقاله بیس جواب داده بشه و 10% سوالات بمونه. اون 10% سوالات هم با رفرنس هایی که مقاله بیس داره میتونه که سوالات شما بهش پاسخ داده بشه. یعنی چی؟ یعنی مثلا من در یک کیته دارم کار میکنم، حالا این رو 80 شما در نظر بگیرین،
من بتونم پروپوزال خودم رو به قدر حالا زیادی تکمیل بکنم، یک مقداریش بمونه. من مراجعه میکنم به رفرنس های اون مقاله بیس که مطمئنن بیشتر اونها هم رفرنس های جدیدی هستن و ارتباط دارن، خب با اون مقاله اصلی ارتباط دارن. من مراجعه میکنم، از بین اونها انتخاب میکنم، مطالعه میکنم و اون ابهاماتی که در ذهن خودم دارم هم با استفاده از رفرنس های اون مقاله بیس بهش میتونم که پوشش بدم. میبینید که خیلی اهمیت داره و میتونه که خیلی خیلی به ما کمک بکنه. و من هم توصیه‌ام این هستش که شما هم حتما بیاید در کارهای خودتون از یک مقاله بیس استفاده بکنید. و خب تاکید ما هم روی این هستش که قسمت متد این مقالات خیلی باید قوی عمل کنن، یعنی اون قسمت متدش رو تاکید بفرمایید روش. و اگر حالا در مقاطع تحصیلات تکمیلی هستید حتما با استاد راهنمای خودتون هم مشورت بکنید برای انتخاب حالا اون مقاله‌ای که به عنوان مقاله بیس شما در نظر خواهیم گرفت. بعد اینکه حالا شما پروپوزالتون رو نوشتین، در قسمت تنظیم مقاله همین مقاله بیس به کار شما خواهد آمد. اینکه شما مثلا در قسمت اینتروداکشن مقاله همون تاپیک ساپورتینگی که در جلسه قبل بهتون گفتم هر پاراگراف یک تاپیک داره و بعد حالا یک عنوان کلی داره، بعد یک سری جملاتی داره به عنوان ساپورتینگ که این رو پشتیبانی میکنن و یک پاراگراف رو میسازن. این که چطور پاراگراف بندی ما انجام بدیم، آمار ارقام به روز ما به چطور باشه، از کدوم نقطه به کدوم نقطه برسیم، جریان ها به چه شکلی باشه، همه اینها همه و همه و همه میتونه که در مقاله بیس شما ازش استفاده بکنید. بعد در قسمت روش کار خودتون هم به همین شکل میتونید که روش کار رو بر مبنای اون بنویسید. در قسمت نتایج، این که آیا مثلا من نتایج خودم رو بعد در جدول ارائه بدم یا به شکل گراف یا به شکل مثلا پای چارت بیام اون رو اندازه گیری کنم و ارائه بدم، این رو هم شما میتونید که داشته باشین حالا بر اساس اون مقاله بیسی که دارین و اون به عنوان راهنمایی براتون عمل کنه. قرار نیست که شما ازش کپی برداری کنید، حالا این یک جدول ارائه داده شما هم الزاما همون جدول، نه. در خصوص تستای آماری میتونه بهتون کمک کنه، اینکه چه تستای آماری استفاده شده و اون متغیرهاش از کجا آورد، اطلاعاتش رو از کجا آورد. بریم چند نمونه با هم دیگه مقاله بیس رو بررسی کنیم، ببینیم که هر کدوم از اونها چی هستن و شما باید که روی کدوم قسمت اون مقاله بیاین و تاکید داشته باشین. این یک نمونه استش به عنوان مقاله بیس میتونید در نظر بگیرید. حالا من اونجا گفتم مقاله به شکل انگلیسی باید باشه، اینجا مقالات فارسی رو هم آوردم و شما میتونید که از این مقالات هم حالا به عنوان نمونه استفاده بکنید. صرفا یک کلیاتی در ذهنتون شکل بگیره برای اینکه بتونید از این کلیات در انتخاب مقاله بیس خودتون استفاده بکنید. و اینجا میبینید که حالا یک مطالعه انجام گرفته، نرخ طلاق رو به عنوان متغیر وابسته در نظر گرفته و یک سری متغیرهایی رو به عنوان متغیرهای مستقل وارد مدل خودش کرده، گفته یک تحلیل سری زمانی هستش. ببینید در قسمت حالا مقدمه اینها رو که بگذریم، در قسمت روش کار عموما اون مدلی که اومدن استفاده کردن و حالا اون نرم افزارهایی که استفاده کردن، تستای آماری که استفاده کردن رو عموما مقالات بیس میان و ارائه میدن. اینجا میبینید که در خصوص مدل‌های مختلفی اومده و صحبت کرده و حالا گفته که از اون مدل‌ها به این رسیده. این رو میبینید که متغیر طلاق به عنوان متغیر وابسته هستش و سایر متغیرها رو به عنوان متغیر مستقل وارد این مدل کرده و هر کدوم از اینها هم اومده به شکل کاملی توضیح داده و منابع اینها رو هم گفته من از سالنامه‌های مختلف آماری استفاده کردم و بانک اطلاعات سری زمانی بانک مرکزی جمهوری اسلامی ایران، بانک اطلاعات سری زمانی مرکز آمار ایران، سازمان ثبت احوال و اسناد کشور و سایر منابع. میبینید که اینجا حتی اینها رو گفته که از چه منابعی تهیه کرده، اومده اجزای مختلف رو گفته، هر کدوم از این اجزا رو اومده به شکل کاملی توضیح داده و اطلاعات اونها رو هم ثبت کرده. میبینید که اطلاعات رو هم هر اطلاعاتی رو که در خصوصش اومده و حالا تحلیل‌های خاص خودش رو انجام داده رو هم اینجا آمار و ارقامش رو آورده که به چه شکلی هستش. و اینجاست که اهمیت مقالات بیس خودش رو به ما نشون میده. اینجا هم میبینید که سال به سال اومده حالا اون سری های زمانی خودش رو گفته، متغیرها رو گفته و علاوه بر این که منبع اینها رو معرفی کرده، اعداد و ارقام اینها رو هم به شکل کاملی اومده بررسی کرده و گام به گام هم در مدل های مختلف هم مدل های پایه و تفاصیلی رو که روی اینها انجام گرفته رو اومده گفته و اینجا هم در نهایت نتایجی که از این مدل گرفته رو به شکل کامل، خروجی نرم افزار رو اینجا اومده ارائه داده و در نهایت یک نتیجه گیری انجام داده ها را بر اساس
اون نتایجی که به دست آورده اومده و یک نتیجه گیری رو انجام داده. این اولین مثالی بود که در خصوص مقاله بیس خواستم که با هم دیگه مرور کنیم و این نکته رو هم بازم تاکید میکنم که عموما مقالات بیس انگلیسی هستن، ما صرفا برای مثال اینجا از مقالات فارسی استفاده میکنیم. شما همین رو میتونید منطبق کنید بر مقالات انگلیسی که در حوزه‌های مختلف میایین و ازشون استفاده میکنین. بریم سراغ مقاله دوم که یک مقاله انگلیسی هستش و عموما این نکته هم خاطر این باشه که مقالات بیس بیشتر مقالات اورجینال هستن و ما از سایر انواع مقالات که در جلسات آینده در خصوص هر کدوم از اونها صحبت میکنیم نمیتونیم که عموما به عنوان مقالات بیس استفاده بکنیم. اینجا اومده اثر نیروی انسانی رو بر روی شاخص‌های پایه سلامت بررسی کرده. بریم سراغ روش کار مقاله. حالا اینتروداکشن ها رو بگذاریم، می‌بینید که اینجا هم اومده اون مدل‌های خودش رو، متغیرهای وابسته و متغیرهای مستقل رو به شکل کاملی اومده بررسی کرده، گفته که از کجا اومدن و اینجا منابع داده‌ها رو معرفی کرده و اینجا هم مراحلی رو که در تحلیل خودش و نرم افزاری رو که استفاده کرده رو هم به شکل کامل تشریح کرده و اینجا هم شما می‌بینید در قسمت ریزلت ها اومده یک سری جدول بندی هایی رو انجام داده که میتونه به عنوان یک مقاله بیس مورد استفاده ما قرار بگیره. این مقاله خب مقاله هستش که در سال 2019 چاپ شده و برای پژوهشی که در سال 2021 نهایتاً انجام میشه میتونه که به عنوان یک بیس عمل بکنه، ولی خب دیگه مقالات قبل از این نمیتونه که برای سالهای جدید به عنوان بیس عمل کنه، به همون دلیلی که گفتم خب خیلی چیزا در حال تغییر هستش و من گفتم شما ممکنه اینجا سوالاتی براتون پیش بیاد که نتونه این مقاله بیس بهشون پاسخ بده. مراجعه میکنید به قسمت رفرنس های این مقالات و میبینید که در قسمت رفرنس های این مقالات منابعی هستن که میتونه مکمل مقاله بیس شما باشه و نکات رو تکمیل بکنه. این مقاله به عنوان مقاله سوم بیس مورد بررسی ما قرار میگیره، گفته مواجهه خانوارهای تهرانی با هزینه‌های کمرشکن سلامت و عوامل مؤثر برانه، یعنی یک رگرسیونی رو گرفته و حالا اون عواملی رو که روی هزینه‌های کمرشکن تأثیر میذارن رو اومده به شکل کاملی بررسی کرده. در قسمت روش کار کاملا تشریح کرده که از چه مدلی اومده استفاده کرده، داده های مدل رو اومده گفته، داده ها مربوط به چه بازه زمانی هستش، از چند منطقه به چه شکلی جمع‌آوری شده، سطح اطمینان رو گفته، خطا رو گفته، روش حالا نمونه گیری، روش تعیین حجم نمونه رو اومده بررسی کرده و مدل رو ارائه داده که حالا اون مدلی که مد نظرشون بوده به چه شکلی بوده و اینجا هم متغیرهای توضیحی یا همون متغیرهایی که در مطالعه استفاده میشه رو به شکل کاملی اومده بیان کرده. وقتی ما میگیم متغیر توزیع، بیشتر متغیر مستقل مد نظر ماست، یعنی اثر همه اینها مثل حالا اون خانواری که دارای سرپرست زن هستش یا مثلا حالا بیمه داشتن یا نداشتن، کل مخارج خانوار، تعداد افراد خانوار، اینها رو اومده و به عنوان متغیر مستقل وارد مدل خودش کرده و اثر اونها رو روی میزان مواجهه با هزینه‌های کمرشکن اومده بررسی کرده. در قسمت یافته هم میبینید که با استفاده از حالات مختلفی اومده یافته‌های خودش رو ارائه داده و یافته‌های اون هم یافته‌های زیادی هستش، یعنی چون از جهات مختلفی میاد یافته‌ها رو ارائه میده و خروجی‌های نرم افزار رو ارائه میده، میبینید که به حالت‌های مختلف اومده و کار خودش رو انجام داده و اینجا هم حالا همون رگرسیونی که انجام داده گفته که تأثیر اون متغیرهای توزیع یا متغیرهای مستقل بر روی متغیر وابسته به چه شکلی بوده و کاملا اومده اثر نهایی اونها رو بررسی کرده که دیگه جایی هیچ شک و شبهه‌ای نمیمونه، نه برای افرادی که این رو مطالعه میکنن و نه برای افرادی که میخوان از نتایج این تحقیق استفاده بکنن و همچنین برای افرادی که داور هستند. داوران هم دیگه این رو میبینن که حالا همه چی گفته شده، مسلما با دید بهتری میان و این رو انجام میدن. شما هم میتونید از همین نتیجه گیری کنید که مقالاتی که مینویسید عموما با این دید بنویسید که به شکل کاملی باشن، جامعی باشن و بتونن که در پژوهش‌های دیگه‌ای به شکل بهینه‌ای مورد استفاده قرار بگیرن. بریم سراغ مقاله چهارم ببینیم که این چی گفته. گفته که تأثیر عامل اقتصادی بر نرخ باروری در ایران و اون مطالعه خودش حالا نوع داده‌های خودش رو اومده معرفی کرده. ما بیشتر با روش کارش کار داریم، نوع مطالعه خودش رو گفته، گفته داده‌های خودش رو برای چه دوره‌ای از کجا کسب کرده، اگر تعداد مثلا داده‌ها با تعداد استان‌ها برابر نیست به چه دلیل بوده
و نوع مدلی که استفاده کرده، متغیرهای وابسته و متغیرهای مستقل رو اومده گفته و همچنین اینها رو اومده توضیح داده، یعنی به همین بسنده نکرده که حالا فقط مدل خودش رو ارائه بده، اینها رو اومده به شکل کاملی تشریح کرده که هر کدوم از اونها به چه شکلی هستن و چه آزمون‌هایی اومده روشون انجام گرفته و حالا سطح معناداری و نوع فرضی این آزمون‌ها هم اومده اینجا مشخص شده و در نهایت حالا اون جداولی که به عنوان جداول خروجی و یافته‌های مطالعه اومده ارائه شده به شکل حالا پارامتر میزان درجه آزادی و معنیداری اومده مطرح شده و اینها دیگه مثل همون حالت قبلی، نمونه قبلی که با هم دیگه بررسی کردیم دیگه جایی شک و شبهه‌ای نمیمونه برای هیچ کدوم از اون افرادی که دارن این مقاله رو میخونن یا افرادی که میخوان این مقاله رو مورد استفاده خودشون قرار بدن. و حالا گفتیم که یک سری هم ممکنه که برای شما شک و شبهات در خصوص قسمت‌های مختلف پیش میاد که شما مراجعه میکنید به سایر حالا این مطالعاتی که این مطالعه در کار خودش استفاده کرده و این رو میتونید از منابع یا از رفرنس های این مطالعه بیس خودتون اینها رو هم بتونید که به دست بیارید. این هم مطالعه پنجم، نمونه مقاله بیس پنجم که بتونیم مقاله بیس و مفهومش رو از هر نظر مورد بررسی قرار داده باشیم. میبینید که اومده تأثیر اعتبار بخشی رو بر کیفیت خدمات بیمارستانی بررسی کرده و ما مثل مقالات دیگه بیشتر با قسمت مواد و روش کار اون کار داریم که ببینیم به چه شکلی عمل کرده. خب بعد نوع مطالعه رو گفته باشه، اینکه دلیل انتخاب اون مراکز آموزشی و اون افرادی که در مطالعه مشارکت داده شدن چی هستش، معیارهای ورود و خروج افراد، حالا اینا به شکل موردیه چون ماهیت هر مطالعه با هم دیگه متفاوت هستن، هر کدوم از اینا یک سری الزامات متفاوتی دارن. چون این مطالعه با داده‌های ثانویه کار نکرده، اومده گفته چه افرادی رو وارد مطالعه کرده، چه افرادی رو از مطالعه خارج کرده، ریسپانس ریت رو گفته که چند نفر از افراد حالا اون نرخ پاسخ‌دهیشون چقدر بوده، چند نفر از افراد اومدن اون رو تکمیل کردن، نوع ابزاری که استفاده کردن. این رو هم خاطرتون باشه، شما مطالعه بیسی که استفاده میکنید باید ابزارش رو به شکل کامل گفته باشه، تشریح کرده باشه و اون رو شما بتونید که از نویسندگان مقاله دریافت بکنید. حالا اون ابزار بیس ممکنه که خود نویسندگان اون رو طراحی کرده باشن و اون رو مورد اعتبار سنجی قرار داده باشن که اون رو میتونید از طریق مکاتبه با نویسنده مسئولش به دست بیارین. و بعد هم حالا اون حجم نمونه‌ای که تعیین شده، تعداد افراد رو اومده گفته، نرخ پاسخ دهی یا همون ریسپانس ریتی که در خصوصش صحبت کردیم رو اومده باز کرده و همینجا هم همونطور که گفتم نوع ابزار. و بعد هم اومده بعد این که حالا اون تحلیل‌های کمی و کیفی یا توصیفی تحلیلی خودش رو اومده باز کرده، گفته که چه آزمون‌های آماری اومده و استفاده کرده و اینجا می‌بینید که اومده هر کدوم از این آزمون‌های آماری رو هم باز کرده که حالا در خصوص معناداری اون آزمون‌ها هم صحبت کرده که چه آمارهایی اومدن ارائه دادن و به شکل توضیحات تکمیلی که بتونه مورد استفاده سایر محققین قرار بگیره. اینجا هم که میبینید در قسمت یافته ما انتظار داریم که حالا اون آمارهای خودش رو اومده باشه ارائه داده باشه، انحراف معیار میانگین و اینجا همبستگی که ارائه داده و حالا سطح معنیداری، نوع آزمون‌های آماری که انجام داده و پیش‌بینی کننده‌های متغیر نتایج کیفیت به عنوان متغیر وابسته. میبینید که اینها رو به شکل کاملی در جدول‌های خیلی منظم و مرتبی آورده و در نهایت قسمت بحث و نتیجه گیری که میتونه مورد استفاده قرار بگیره. پس به انگام انتخاب مقاله بیس، سه تا ویژگی جدید بودن اون، معتبر بودن اون و تکمیل بودن متدولوژی اون مقاله رو مورد نظر قرار بدین. بریم سراغ اصطلاحاتی که در چاپ مقاله شما باشون مواجهه خواهید داشت. این اصطلاحات رو هم با هم دیگه بررسی کنیم. سابمیت یعنی ارسال مقاله به مجله و کنفرانس، یعنی میگیم که مقاله خودمون رو ما سابمیت کردیم، یعنی ارسال کردیم. سابمیتد یعنی حالا اون مقاله‌ای که ارسال شده به مجله. شما وقتی مقاله رو منیوسکریپت خودتون رو میفرستین میده برای ریویو، اون مقاله‌ای که تحت داوری مجله به شما میگه که مثلا مقاله شما آندر ریویو تحت داوری هستش. پذیرش مقاله خب میشه اکسپت، اصلاحات جزئی میشه مینور یا ماینور و اصلاحات عمده که میشه میجر یا ماژور.
ریویژنز یا اصلاحات و عدم پذیرش که حالت حالا نامطلوبیه برای هر نویسنده ای که ریجکت میشه مقالش. یعنی شما مقاله رو که تحت آندر ریویو قرار میدین سه تا حالت براش پیش میاد، یا اصلاحات جزئیه یا عمده است، یا اکسپت میشه یا ریجکت میشه. یک حالتی مجلات قرار میدن میگن ریجکت اد ریسامبیت. یعنی چی؟ میگه که ما مقاله شما رو رد میکنیم، ریجکت میکنیم، ولی میتونید که مقاله رو مجدد به همین مجله ریسابمیت کنید، یعنی برای همه همون مجله که ارسال کردین و مقاله شما رو رد کردین مجدد برای همونجا بفرستین. به چه شکلی عمل میشه؟ شما مقاله رو میفرستین، در اختیار اونا قرار میگیره، اونا داوری میکنن، نظرات داوری رو برای شما میفرستن. در این حال که مقاله شما رد میشه، شما میتونید که اون نظرات داوری رو اعمال بکنید و مجدد برای همون مجله بفرستین. کامپلیت ریجکت هم که رد کامل مقاله هستش، کامنت داورا روی مقاله شما یک سری نظرات، یک سری کامنت های میذارن. ریوایزد منیوسکریپت، نسخه اصلاح شده یک مقاله. وقتی که مقاله شما حالا اون بیاد و اصلاحی بخوره، اون نسخه ای از مقاله شما که اصلاح شده رو بهش میگیم ریوایز منیوسکریپت. فاینال ورژن، وقتی که شما مقاله خودتون رو اصلاح میکنید و به تایید همه نویسندگان میرسونید بهش میگن که فاینال ورژن مقاله ما آماده شده. به فرایند داوری مقالات میگن پر ریویو. مقالات تحت پر ریویو مورد داوری قرار میگیرن. و بلایند یعنی نویسندگان و داوران همدیگر رو نمیشناسن، شما نمیدونید که داور مقالتون چه کسی هستش و داوران هم اطلاع ندارن که دارن مقاله چه فردی رو مورد بررسی قرار میدن. هات پیپر هم مقالاتی هستن که پس از چاپ به سرعت مورد استقبال و مورد حالا اون استقبال جامعه علمی قرار میگیرن. بر اساس تعداد سایتیشن تعیین میشه. حالا سامانه های مثل اسکوپوس و وب آف ساینس یا وب آف نالج میتونن که این هات پیپر ها رو شناسایی کنن بر اساس تعداد استناداتی که اینها دریافت میکنن. یعنی مقاله شما چاپ میشه و حالا وارد چرخه علمی میشه، مقالاتی که در بازه‌های زمانی مثلا دو سال خیلی در حیطه‌های خاصی مورد استقبال و سایتیشن قرار میگیرن میگن که اونا مقالات هات هستن یا هات پیپر هستن. افیلیشن رو ما داریم که میگیم حالا اون وابستگی سازمانی محققین، شما حالا در یک جای شاغل هستین یا در یک جای دانشجو هستین یا در یک جای به عنوان استاد فعالیت میکنین، افیلیشن شما اون مرکزی میشه که محل فعالیت شما هستش، یا گاهن مرکزی میشه که بودجه تره تحقیقاتی شما رو اومده و تأمین کرده و از شما میخواین که افیلیشن اونها رو در حالا وابستگی خودتون قرار بدین. کارسپاندینگ آتر، نویسنده مسئول مقاله هستش، فردی هستش که مسئول مکاتبات مقاله هستش. ابسترکت یا چکیده مقاله رو ما داریم. کیوردها یا واژگان کلیدی رو ما داریم. اینتروداکشن، متریال اند متدز، ریزالتس، دیسکشن، کنکلوژن، اکنالجمنت، ریفرنس، اپندیکسا و اون زمایم ما و تمپلت یا الگوی نگارش مقاله، که حالا در خصوص هر کدوم از اینا که مفصل در جلسات آینده میایم صحبت میکنیم. اپندیکسا میاد و زمایم حالا اون مقاله ما رو شکل میده و موارد تکمیلی. و تمپلت میگن که الگوی نگارش مقاله هستش. ممکنه که حالا شما به دو تا حالت عمل کنید. وقتی که میخواید یک مقاله رو برای یک مجله بفرستین، میرید و قسمت راهنمای نویسندگان اون حالا مجله رو مورد مطالعه خودتون قرار میدین. به شما گفتن که مثلا عنوان خودتون رو اینطور قرار بدین، با این فونت، با این تیتر قرار بدین، یا حالا قسمت‌های مختلف رو بیاین به این شکل تنظیم کنید، یا به این شکل گفتن، یا اینکه یک تمپلیتی رو، یک الگوی رو در اختیار شما قرار دادن، شما اون الگو رو حالا فایل ورد رو عموما دانلود می‌کنید و حالا مثلا عنوان مقاله خودتون رو در همون عنوان اون تمپلیت کپی می‌کنید و پیست می‌کنید و این حالا گزینه رو در ورد می‌زنید که الگوی متن من رو منطبق کن بر الگوی اون تمپلیت، و به این شکل اون حالا اون تمی که شما انتخاب کردین، اون فونتی که استفاده کردین در الگوی اولی میاد بر اساس تمپلت قرار میگیره. شما ممکنه که مثلا به نازنین انتخاب کرده باشین در دیفالت نوشته خودتون در منیوسکریپت خودتون و بیاد حالا در قسمت تمپلت وقتی میخواین کپیش کنید بیا تغییر داده بشه مثلا به بمیترا، از بنازنین به بمیترا تغییر داده بشه حالا بر اساس تمپلت اون مجله و اون فایلی که در اختیار شما قرار میده. بعضی از مجلات به این شکل عمل میکنن، الگو رو برای شما فراهم میکنن
بر اساس نوع مقاله بعضی از مجلات هم نه، میان حالا بهتون میگن که فقط هر کدوم از اون قسمت ها رو به چه شکلی بنویسید. ما امروز در خصوص دو تا مفهوم خیلی مهم صحبت کردیم با هم دیگه، به عنوان مفهوم بیس آرتیکل و حالا اون اصطلاحاتی که شما در چاپ مقاله باهاش مواجه خواهین بود. من حتما بهتون پیشنهاد میکنم که همونطور که در دوره جامعه پروپوزال نویسی بهتون پیشنهاد کردم، حتما بعد مطالعه شما یک مطالعه بیسی داشته باشه و حتی بعضی از دانشگاه ها به اجبار این رو قرار میدن برای دانشجویان تحصیلات تکمیلی بلخص دوره دکترا، که شما باید مطالعه که میخواین انجام بدین یک مطالعه بیسی داشته باشه و بتونین که ازش در طراحی مطالعه خودتون استفاده بکنید. حتما هر مقاله در هر سطحی که می‌نویسید شما هم بیایید و حرفه‌ای‌گری کنید و یک مطالعه رو به عنوان مطالعه بیس خودتون قرار بدین. و این واژه‌ها هم که اینجا با هم دیگه بررسی کردیم و در جلسات بعد هم حالا هر کدوم از اینها رو که بررسی می‌کنیم به شکل کامل‌تر، اونجا هم اصطلاحاتش رو می‌گیم و می‌تونه که ذهن شما رو منسجم‌تر بکنه. به عنوان حالا نکته پایانی جلسه امروز، من باز هم ازتون میخوام که در کارهای خودتون حتما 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 یک بیس آرتیکل رو انتخاب بکنید. واقعا خیلی میتونه که کار شما رو بهبود ببخشه، هم به لحاظ ارتقای کیفیت کارتون، هم به لحاظ اینکه شما رو از سردرگمی نجات میده و میتونه که به کار شما یک انسجام بهتری ببخشه. جلسه دوم ما هم به پایان رسید و انشالله در جلسات آتی دوره جامعه مقاله نویسی در خدمت شما دوستان عزیز خواهیم بود. برای همه شما آرزوی موفقیت و سربلندی رو دارم.